امروز قراره با هم دیگه توست خیلی خوشمزه درست کنیم. برو بریم. به 2 تا سینه مرغ آبپزی که ریشیششون کردیم 3 قاشق غذاخوری زعفرون دم کرده اضافه می‌کنیم. 1 قاشق مرباخوری پودر سیر، نصف قاشق مرباخوری نمک، 1 قاشق مرباخوری فلفل سیاه، 3 تا پیازچه خرد شده، 1 قاشق و نیم هم سس مایونز می‌ریزیم و به اندازه نصف قاشق مرباخوری پودر لیمو عمانی. به اندازه 5 قاشق غذاخوری هم پنیر موزارلا رنده شده بهش اضافه می‌کنم. وقتی که همه مواد رو ریختیم با دست اینجوری همه رو با هم دیگه مخلوط می‌کنیم. در آخر این شکلی میشه ببینید. بعدش به اندازه 1 مشت برمی‌داریم و روی نون تست پخشش می‌کنیم. وقتی که دیگه پخششون کردیم روی نون تست، اون یکی نون رو می‌ذاریم روش و یه فشار کوچیک با دست میدیم. بعد می‌ذاریم داخل دستگاه ساندویچ ساز. که اگه دستگاه ساندویچ ساز هم نداشتین اصلا اهمیتی نداره. میتونین همینو توی یه مایتابه نچسب بذارین و با کفگیر روش فشار وارد بکنین اینجوری توی مایتابه که دو طرف نون تست بشه. حاضر شد و از فر درش آوردیم.